Hello. سلام. Today we are in Luke chapter 12. امروز در انجیل لوقا باب 12 صفحه 1354. And as we've said before, this area where we're spending a lot of time in Luke focuses on the last 6 months of Jesus' ministry. و قبلا هم گفته بودیم که این بخشایی که الان داریم توی انجیل لوقا میخونیم در رابطه با 6 ماه آخر زندگی عیسی است. He was crucified around March, April in the next year. عیسی مسیح تقریبا توی ماهای مارچ یا آپریل سال بعد از این واقعی که داریم میخونیم به صلیب کشیده شد. Whereas what we're reading at the moment happened about October to December the year before his crucifixion. و این واقعی که الان داریم میخونیم تقریبا اکتبر یا دسامبر سال قبل به صلیب کشیده شدنش هستش. And he's focusing on the area around Jerusalem. That's where he's doing his traveling at the moment. و در حال حاضر داستان زمانی رو داریم میخونیم که عیسی در حال سفر در مناطق اطراف اورشلیم هستش. And as we've seen in previous videos, in this section we have a mixture of new teaching and teaching we've seen before. قبلا هم با هم دیده بودیم توی این بخش عیسی مسیح یک ترکیبی از تعالیم جدید و قدیمی رو داره بهشون میگه. So there'll be some events or parables or teaching that we read about for the first time in the Gospels. یعنی یه بخش‌هایی از این قسمت‌هایی که داریم می‌خونیم جدید هستش، یه سری تعالیم یا مسائل‌هایی هستش که برای اولین بار داریم باهاش مواجه میشیم. But mixed in with that is often teaching that we've seen before earlier on when we've been reading Matthew and Mark earlier on in the ministry. و بعد اون وسطاش یه سری تعالیمی هم هستش که قبلا توی اوایل متی و مرقس خونده بودیم و تعالیم تکراری هست که اینجا تکرار شده. So when we come across teaching that we've seen before, we won't talk about it in detail, we'll just refer you to the video before that dealt with that. واسه همین وقتی به قسمت‌هایی رسیدیم که تعالیم قدیمی هست و قبلا در موردش خونده بودیم دیگه در رابطه با اون قسمت‌ها با جزئیات نمیخونیم و فقط بهتون میگیم که توی کدوم ویدیوها در مورد اون بخشا میتونید با جزئیات گوش بدید. But as we'll see today, everything at this time in Luke's Gospel is emphasizing the urgency in Jesus' teaching. ولی این قسمت از لوقا همونطور که قبلا هم گفته بودیم همش داره تأکید میکنه بر اضطراری بودن و اورژانسی بودن موقعیت برای عیسی. He knows his time is coming to an end and he's being very urgent in what he's saying to people about how important what he's teaching is. عیسی مسیح میدونه که دیگه زمانش دیگه سر اومده و دیگه وقت به صلیب کشیده شدنشه. واسه همین داره در رابطه با این اورژانسی بودن و اضطراری بودن زمان و اینکه چطور مردم باید باور کنن تعالیم رو به سمتش بیان صحبت میکنه. And we'll see this today. امروز هم در حقیقت همین موضوع باز به چشم میخوره. So first of all, verse 13 in Luke chapter 12. لوقا باب 12 هستیم و آیه 13 رو میخونیم. ناگاه کسی از میان جمعیت به او گفت استاد به برادرم بگو میراث پدری را با من قسمت کند. So while Jesus is teaching, someone says, Master, tell my brother to share the inheritance with me. پس عیسی مشغول تعلیم دادن بوده و یکی از اون وسط به عیسی میگه که لطفاً به برادرم بگو ارث و میراث پدری رو با منم تقسیم کنه. And look at what Jesus says in verses 14 and 15. ببینیم عیسی مسیح تو آیه 14 و 15 چه جوابی بهش میده. عیسی پاسخ داد ای مرد چه کسی مرا بین شما داور یا مقسم قرار داده است؟ پس به مردم گفت به هوش باشید و از هر گونه حرص و آز بپرهیزید زیرا زندگی انسان به فزونی داراییش نیست. First of all, he says essentially, well, why is this my problem? Why do you want me to sort out your monies between you? عیسی اول بهش میگه که چرا فکر میکنی مشکلی که تو داری مشکل منم هست؟ چرا فکر میکنی من باید مشکل مالی و ارث و میراث بین خودت و برادرت رو من حل کنم؟ He's saying, I'm not here to get involved in the things of daily life. I'm here to teach you about the higher principles. و عیسی بهشون میگه که من برای حل کردن این مشکلات زندگی شما نیستم بلکه اومدم تا یک اصل و قانون بالاتر و بهتری رو برای شما بیارم و بهتون یاد بدم. But then he uses this as an example to teach the crowd about priorities in serving God. ولی از همین موضوعی که این وسط پیش اومده، از همین بحثی که پیش اومده استفاده میکنه تا به اون جمعیتی که اونجا هستن یه درسی بده، درسی در رابطه با اولویت بندی برای خدا. You see in verse 15 he says, look, life is much more than possessions and things like that. و میبینیم اینجا گفته که زندگی خیلی بیشتر و فراتر از این ثروت و مال و منال دنیویه.
And then he tells them a parable in verses 16 to 21. و بعد آیات 16 تا 21 رو بخونیم میبینیم که یه مثلی به مردم میگه. We won't look at it in detail because we've done this in another video about the parables of Jesus. نمیخوایم تمام این مثل رو با جزئیات بخونیم و جلو بریم چون توی یکی دیگه از ویدیوهامون که توی سری مجموعه مثل ها بود این قسمت رو خونده بودیم. And we'll put the link in the description below this video. که لینک مربوط به این مثل رو توی قسمت توضیحات همین ویدیو براتون میگذاریم. But the parable in summary is saying, don't worry about all the things of this life. There's much more important things to worry about. توی این مثل خلاصه وار اگه فقط بخوایم بهتون بگیم که یادتون بیاد اینه که عیسی میگه که نگران این چیزهای دنیوی نباشین. چیزهای خیلی بزرگتری وجود داره که باید به اون توجه کنید شما. Focus on serving God, not about gathering possessions in this life. بهشون میگه که متمرکز بشین به خدمت کردن به خدا، نه اینکه حواستون به ارث و میراث و این چیزای دنیوی باشه. And then in verses 22 to 31, there's teaching that we've come across before. و بعد توی آیات 22 تا 31 به تعلیم دیگه‌ای میرسیم که باز قبلا در موردش خونده بودیم. So again, we'll put the link to the Sermon on the Mount video, which deals with this teaching. پس ویدئوی مربوط به همین قسمت آیات 22 تا 31 رو هم باز توی قسمت توضیحات این ویدیو براتون میذاریم. بخشی هست موعظه بالای کوه مسیح هست که در رابطه با همین موضوع اونجا صحبت کرده. And again, the emphasis of that teaching is forgetting about the things of this life and focusing on the importance of serving God. توی این قسمت هم باز عیسی داره بهشون میگه که چیزهای دنیوی رو فراموش کنید بلکه متمرکز شین به خدمت کردن به خدا و مسائل مربوط به خدا. So Jesus is really trying to urgently make them see the real priorities. پس عیسی مسیح واقعا داره اینجا تلاش میکنه که بهشون متوجهشون کنه که چقدر مهمه که اولویت بندی کنن و ببینن برای مسیح و در راه خدمت به مسیح چی مهمتره و باید به چی بیشتر توجه کنن. And let's read verses 32 to 34. حالا بیاین آیت 32 تا 34 رو بخونیم. ای گله کوچک ترسان مباشید، زیرا خوشنودی پدر شما این است که پادشاهی را به شما عطا کند. آنچه دارید بفروشید و به فقرا بدهید، برای خود کیسه هایی فراهم کنید که پوسیده نشود و گنجی پایان ناپذیر در آسمان بیندوزید، جایی که نه دزد آید و نه بید زیان رساند، زیرا هر جا گنج شماست دلتان نیز آنجا خواهد بود. So he says to them in verse 32, you've been given the greatest gift. You've been given the kingdom by God. بهشون داره توی آیه 32 میگه که بزرگترین هدیه که پادشاهی خداست به شما عطا شده. So he says that's your real treasure, not your treasure on earth. و بهشون میگه گنج واقعی شما همین داشتن پادشاهیه، نه این چیزهای دنیوی که رو زمین دارید. Things on earth are temporary. They can be destroyed. They can be stolen. این چیزهای دنیوی چیزهای موقتی هستن که میتونن نابود بشن و از بین برن. God's gift of the kingdom and the knowledge of him can never be taken away. ولی هدیه‌ای که خدا بهتون داده، یعنی پادشاهی خدا و اون علم و دانشی که از خدا تونستین به دست بیارین، اینها ابدی ان و هیچ وقت از بین نمیرن. And so very important words in verse 34. و توی آیه 34 کلام خیلی مهمی رو گفته بهشون. He says, where your treasure is, that is where your heart will be. بهشون میگه هر جا که گنجتون باشه قلبتون هم همونجاست. If you have lots of treasures on earth and focus on that, that's where your heart is. اگر گنج زندگیتون چیزای مربوط به این دنیا و زمینی باشه، قلبتون هم خوب با همونه. Your heart won't be really with God. و قلباً با خدا nخواهیم بود. He says, mate, don't forget those things. Focus on God and that's where your heart will truly be. عیسی میگه این چیزهای دنیوی رو فراموش کنید و به چیزهای مربوط به خدا فکر کنید و گنج خودتون رو بر مبنای چیزهایی که خدا بهتون داده بگذارید و اینطوری هیچ وقت فراموشش نمی‌کنید و باهاش خواهید بود. So you see how this section's gone. پس می‌بینیم که این بخش چجوری پیش رفت. Someone asks him a question about money and he first of all says, look, that's not why I'm here. اولش یک کسی از عیسی در رابطه با اون مال و اموال و اینها پرسید و عیسی هم بهش گفت من برای انجام این کار اینجا نیومدم. And then he gives a parable about the importance of not focusing on this life and possessions but focusing on God. و بعد در ادامه یه مثلی بهشون گفت در رابطه با اینکه نباید به چیزهای دنیوی متمرکز بشن و به اونها اهمیت بدن بلکه مسائل مربوطه به خدا باید براشون مهم باشه. And then Luke takes some teaching that Jesus actually gave years earlier
and puts it in here just to back up and emphasize the point. و بعد لوقا توی این بخش از انجیلش میاد یکی از تعالیمی که عیسی قبلا هم اون اوایل مأموریتش گفته بود رو میاد اینجا دوباره تکرار میکنه که فقط تاکید کنه نکته داستان رو براشون. He's mixing in the new teaching from this time with teaching Jesus has already given. یعنی داره یک بخشی از تعالیم قدیمی و جدید عیسی رو با همدیگه ترکیب میکنه که فقط نکته قضیه رو مشخص تر کنه. To really emphasize the importance of what Jesus is saying. و اینجوری داره تأکید میکنه که حرف عیسی چیه و عیسی چی میخواد بهشون بفهمونه. And the same thing keeps happening throughout this chapter. و تو کل این باب اگر نگاه کنیم همش این اتفاق داره میفته. We're not going to read verses 35 to 40. آیات 35 تا 40 این باب رو نمیخونیم الان. And we're not going to read verses 42 to 46. آیات 42 تا 46 هم نمیخونیم اینجا. Because this is teaching we see in other places in Matthew chapters 24 and 25. چون این قسمتایی که گفتیم نمیخونیم تعالیمی بوده که توی بخشای دیگه انجیل در متی بابهای 24 و 25 خونده بودیم و اونجا هم نوشته شده بود. And again we'll put the videos, the link to the videos about these parables in the description below this video. و چون خب قبلا در رابطه با این قسمت ها ویدیوهایی رو درست کرده بودیم و اون تعالیم رو با هم بررسی کرده بودیم دیگه اینجا وقت نمیذاریم و فقط ویدیوهای مربوط به اون قسمت رو لینکاشو براتون توی قسمت توضیحات این ویدیو میذاریم. But again, whether this teaching happened for the first time at this point in Jesus' ministry or whether it actually happened at a different time when Matthew's recording it, it doesn't matter. ولی حالا این تعالیمی که اینجا برای ما ثبت شده آیا تعلیمیه که همینجا برای اولین بار داره داده میشه توسط مسیح به مردم یا تعلیم تکراریه که قبلا هم مسیح گفته بوده و اونجا داره تکرار میشه، این قضیه به خودی خود خیلی اهمیتی نداره. The fact that these parables are being recorded here shows that Luke says, look, this is important in the context of what's happening in the gospel. اینکه این تعالیم چه قدیمی باشه چه جدید باشه اومده اینجا با هم دیگه ترکیب شده و اینجا با هم قرار گرفته داره نشون میده اهمیت داستان رو، اینکه عیسی میخواد چی بگه و داره تأکید میکنه به نکته تعلیم عیسی. And what these parables are all about being ready for Jesus. و این مسائل هایی که اینجا وجود داره که نخوندیمش الان داره در رابطه با آماده بودن برای مسیح صحبت میکنه. Like a servant ready for when his master comes back so he can be ready to serve and be serving. دقیقا مثل یک غلام یا یک خادمی که همیشه آماده است که اربابش هر چی بگه انجام بده و این آماده بودن رو میخواد روش تاکید کنه. And again it's emphasizing the importance of focusing on the eternal things. و باز داره تاکید میکنه که باید بر چیزهای ابدی ما متمرکز بشیم و به اون چیزها اهمیت بدیم. It has a relevance for us because we're waiting for our master to return, for Jesus to return to the earth. ما هم منتظر بازگشت سرورمون عیسی مسیح به زمین هستیم، پس در رابطه با ما هم این تعالیم صدق میکنه. And it's important for us to be ready that Jesus could come back at any moment and we should be focused on him, not concerned with all the things of this world. و برای ما هم پس مهم هستش و باید یاد بگیریم که باید آماده باشیم برای بازگشت عیسی مسیح، نباید خودمون رو درگیر مسائل مربوط به این دنیا و زندگی کنیم. So you notice how over and over the teaching in this section is all about priorities and making God and Jesus our number one priority. پس میبینیم که توی این بخش همش داره تأکید میشه بر اولویت بندی کردن، اینکه برای مسیح و عیسی چه چیزی باید در اولویت قرار بگیره و چه چیزی رو باید بیشتر بهش اهمیت بدیم و دنبال اون بریم. You get the sense of how urgent this is for Jesus. He wants them to really understand this. و اینطوری میتونیم درک کنیم که از نظر عیسی چقدر این موضوع ضروری و اضطراری بوده و میبایست این قضیه رو همه مردم به سرعت درکش کنن. He knows he's going to be crucified soon. He knows his ministry is coming to an end. عیسی میدونه که قرار مأموریتش به زودی به اتمام برسه و قرار با مرگ روبرو بشه. And he's saying you've got to really get your priorities right. You've got to be focused on God. و اینجا داره به مردم میگه که باید الان دیگه وقتی وجود نداره، باید اولویت بندیاتون رو درست کنید و باید به خدا و مسائل مربوطه به خدا اولویت بدید تو زندگی. And we'll just finish with two verses which really
give us an insight into what Jesus' mind is like at this time. 2 آیه با هم میخونیم اینجا که بیشتر تاکید میکنه بر افکار عیسی و اینکه توی این قسمت از زندگیش چه افکاری داشته. First of all, verse 49. آیه 49 رو اول میخونیم. من آمدم تا بر زمین آتش افروزم و ای کاش که تا کنون افروخته شده بود. It's a strange thing. He says, I've come to bring fire to the earth, and I wish this fire was started already. حرفی که زده واقعا عجیبه. میگه من اومدم تا بر این زمین آتش بیارم و کاش که اصلا تا الان این آتش به وجود اومده بود. Now we know what Jesus means by this. ما میدونیم که خب منظور مسیح از گفتن این حرف چیه. Because let's read verses 51 to 53. آیه 51 تا 53 رو میخونیم. آیا گمان میبرید آمدم تا صلح به زمین آورم؟ نه، بلکه آمدم تا جدایی افکنم. از این پس میان 5 تن از اهل یک خانه جدایی خواهد افتاد. 3 علیه 2 خواهند بود و 2 علیه 3. پدر علیه پسر و پسر علیه پدر. مادر علیه دختر و دختر علیه مادر. مادر شوهر علیه عروس و عروس علیه مادر شوهر. Jesus is saying he's going to cause division even amongst families in the earth. اینجا عیسی داره میگه قرار این جدایی ها رو به وجود بیاره، حتی بین خانواده، بین اعضای خانواده. This is the fire that he's talking about. منظورش هم از اون آتشی که قرار بود به زمین بیارم همینه. It doesn't mean he wants to split families up or cause arguments. منظور مسیح از این حرف این نیستش که میخواد خودش باعث جدا شدن اعضای خانواده بشه. But he's saying these things will happen because of him. ولی داره میگه که این مسائل اتفاق میفته به خاطر مسیح. He is the one who people will have to make a choice about whether to serve him or not. عیسی کسیه که مردم باید انتخاب کنن که آیا بهش خدمت بکنن یا نه ولش کنن. And this choice will sometimes cause divisions. It will cause people to argue. و این انتخابه که بعضاً باعث اختلافات و جدایی ها بین مردم میشه. But he wishes this was already happening. و عیسی داره آرزو میکنه که ای کاش این اتفاق افتاده بود تا الان. Because this time would really show who was committed to him and God. چون اگر این اتفاق افتاده بود نشون داده میشد که چه کسی واقعاً متعهد به خدا. When he's traveling around Israel, there's just lots of people following him because they maybe like seeing the miracles he does, things like that. تو این بازه زمانی که عیسی داشته این تعالیم رو میداده، اتفاقی که میافتاده فقط این بوده که مردم کلی از آدما میومدن دنبالش، فقط به هوای این که بخوان معجزه ببینن یا چیزایی از عیسی بگیرن. But Jesus says, no, I want to see who really loves me, who's really willing to sacrifice for me. ولی اینجا عیسی میگه که من میخوام کسانی رو ببینم که واقعاً به من خودشون رو متعهد کردن و در راه من دارن فدا میکنن زندگیشون رو. It is important. Jesus wants us to take his teaching seriously. که واقعاً این موضوع مهمه. عیسی از ما میخواد تعالیمش رو جدی بگیریم. He wants it to be our priority. He wants us to be urgent about him. عیسی از ما میخواد که خودش رو و خدا رو اولویت بدیم و خودمون رو وقف اون کنیم. And he wants those who don't really want him to leave. He just wants those who really want to follow him seriously. و واقعا عیسی میخواد کسانی که واقعی نیستن و کسایی که جدی نیستن توی مسیر ترکش کنن و برن و اونهایی که واقعا متعهدن به مسیح براش باقی بمونن. He's not looking for part-time disciples. He wants full-time disciples. عیسی دنبال یه سری شاگرد موقتی نیست، بلکه شاگردانی رو میخواد که کل زندگیشون رو وقفش کنن. That's why his teaching at the moment is all around this, focusing on prioritizing serving God. تعالیمی هم که داره توی این زمان از زندگیش عیسی به مردم میده در رابطه با اینه، در رابطه با این که اولویت بندی کنیم، مسائل مربوط به خدا رو اولویت بدیم توی زندگیمون و خودمون رو وقف اون کنیم. There's one more thing which is very much on his mind. یک مورد دیگه هم هست که خیلی تو ذهن مسیح و داره همش بهش فکر میکنه. And it's verse 50. که تو آیه 50 هستش. اما مرا تعمیدی باید و چه در فشارم تا به انجام رسد. He says, I have to, a baptism I have to have, and I'm really distressed until it's completed. داره میگه که یک تعمیدی وجود داره که باید انجام بدم و خیلی در فشارم تا این قضیه انجام بشه.
When he talks about his baptism, he's talking about his death, his crucifixion. وقتی اینجا داره در رابطه با اون تعمید صحبت میکنه که میگه باید انجام بشه، منظورش در رابطه با مرگشه، در رابطه با اون به صلیب کشیده شدنشه. He knows this is coming. عیسی میدونه که این قضیه پیش رو شو داره قرار اتفاق بیفته به زودی. And it's causing him distress. و این قضیه باعث فشار بر مسیح شد و مسیح رو در فشار قرار داده. He knew he had to be crucified. He wanted to be crucified because he knew this was the plan to bring salvation. عیسی میدونسته که باید به صلیب کشیده بشه و باید با این قضیه روبرو بشه، چون این اون نقشه‌ای بود، اون هدفی بود که قرار داده شده بود برای نجات انسان از گناه. But he knew it would not be pleasant. ولی عیسی میدونست مواجه شدن با چنین چیزی نیستش که آدم بخواد ازش لذت ببره و جالب باشه برای کسی. And the closer he gets to it, the more it's playing on his mind. و هرچی هم به اون لحظه مرگش نزدیکتر میشد، این قضیه و اون اضطراب و فشار تو ذهنش بزرگتر و بزرگتر میشد. And he says it's causing him distress. و همین اضطراب زیاده که همین مواجه شدن با این مرگه که باعث این همه فشار بر عیسی بوده. So let's make sure we never think of Jesus as like a robot just going about his business. پس بیاین حواسمون باشه عیسی رو مثل یک ربات نبینیم که به این مسائل اصلا فکر نمی کرد و فقط توی یک خط داشت جلو میرفت که مأموریتش رو به پایان برسونه. He's a real human being with real worries and real stresses. عیسی واقعا یک انسانی بود که دقیقا نگرانی های همه انسان ها در اون هم وجود داشت و این اضطراب ها و فشارها رو متحمل می شد. And whatever he was doing, whatever he was teaching, this was always in his mind. و هر کاری که تو زندگی انجام میداد، هر تعلیمی که به مردم میداد، همیشه این نگرانی ها و این فشارها تو ذهنش بود. And that explains why he's so urgent in saying, look, you've got to get your priorities right. واسه همینه که انقدر اینجا داره تأکید میکنه به مردم که میگه اولویت بندی کنید، چیزی که مهمتره رو بهش بچسبید. Serving God is more important than anything. خدمت کردن به خدا تو زندگی مهمتر از هر چیز دیگه ایه. Jesus knew that. عیسی هم اینو میدونست. And he was full time for God. He was completely committed to God. عیسی کاملا همه زندگیش رو گذاشت برای خدا و کل زندگیش رو وقف خدا کرد. And that's why he's so urgent to get others to be the same. واسه همینه که انقدر اینجا داره تلاش میکنه که این اضطراری بودن قضیه رو به مردم بفهمونه تا مردم هم دقیقا همینطوری رفتار کنن. Because it's the only way to live. چون این تنها راه زنده موندنه. Thank you. مرسی.